Bonjour à toutes et à tous. سلام به همه. دوستای عزیز بازم خوش آمدین به یکی دیگر از ویدیوهای آموزش زبان فرانسه به فارسی. دوستا قسمی که در ویدیوی قبلی ما کار کردیم پس کامپوزه گذشته چطور میتونیم یک جمله را به گذشته تبدیل کنیم، با کدام فعلا مثلا ما میتونیم جمله خود به گذشته تبدیل کنیم. اینا را در ویدیوی قبلی بسیار واضح ما آورده بودم که اونا را با هم کار کردیم. در قسمی که در ویدیوی قبلی ما براتون وعده کردم که در ویدیوی بعدی فعلای irregular یا به قاعده را براتون میارم که چطور ما میتونیم به گذشته تبدیل کنیم. قسمی که در ویدیوی قبلی دیدیم دوستا مثلا فعلای با قاعده و به قاعده داشتیم. فعلای با قاعده همونایی بود که ما در ویدیوی گذشته دیدیم که چطور میتونیم به گذشته تبدیل کنیم. شکل پارتیسیپ پاسیش چطور میتونیم ما بسازیم خود ما وقتی که فعل به گذشته تبدیل میکنیم. و قسمی که من گفته بودم بازم اینجا ما فعلای irregular یا به قاعده داریم که شکل گذشتهش کاملا تغییر میکنه. ما این فعلا را تمامش امروز آوردیم در این ویدیو که ما با هم کار میکنیم. اگر یگان تاش فراموش شده باشه نمیفهم، ولی تا جایی که مطمئن هستم تمام فعلایی که به قاعده یا irregular است ما اینجا آوردیم در این ویدیو با هم کار میکنیم. و دوستا یک چیز دیگه بسیار مهم است که شما کدام فعل با کدام فعل باید به گذشته تبدیل کنین. ایرا باید خوب یعنی در حافظتون باشه که کدام فعلا با کدام فعل با avoir و کدام فعلا با être به گذشته تبدیل میشن. البته فعلایی که با فعل être یا با فعل بودن به گذشته تبدیل میشه تعدادشان کم است. تعدادشان فکر کنم 16 یا 17 یا 16 ورب است که من در ویدیو قبلی آورده بودم که اونا را شما باید حفظ کنین. و یک توصیه دیگه که زمانی که شما ویدیو را میبینین فقط نوت کنین، نوشته کنین تمام فعلایی که چطور با être و کدام فعلا با avoir به گذشته تبدیل میشه. به این قسم زمانی که شما نوشته میکنین یعنی چانس زیاد است که فراموش نشه. زمانی که شما میبینین احتمال زیادش میره که زود فراموش شود. البته این متدی است که من خودم کار میکردم و کار میکنم. دوستان ما شروع میکنیم و بازم تکرار میکنم شما باید خوب صحیح بفهمین که کدام فعلا با être به گذشته تبدیل میشه و کدام فعلا با avoir. قسمی که در ویدیو قبلی کار کرده بودیم 80 یا شاید 90% جمله ما به گذشته که جمله خود تبدیل میکنیم با فعل être میشه. یک تعداد محدود فعلا که با avoir میشه ما در ویدیو قبلی آورده بودم که شما او را مطمئن هستم از یاد کردین. حالا میفهمین که کدام فعل با کدام فعل به گذشته تبدیل میشه. دوستا اینجا ببینین passé composé les participes passés irréguliers en u. فعلایی که آخرش u میگیره زمانی که به گذشته تبدیل میکنیم خود شکل participe passé verb میشه u میگیره. ببخشید اینجا ببینین pouvoir. دوستا البته این لغت ها را من کلش در ویدیو قبلی کار کرده بودم آورده بودم، مطمئن هستم اینا را میفهمین معنایشه. ولی بازم pouvoir توانستن میگه که با زمانی که به گذشته تبدیلش میکنین حالا میفهمین که این فعل با کدام فعل به گذشته تبدیل میشه، با être یا avoir. بله با فعل avoir به گذشته تبدیل میشه. pouvoir توانستن شکل گذشتهش میشه pu. j'ai pu. اینجا یک اگزامپل یا مثال آوردیم j'ai pu من توانستم. و فعلای بعدی را خواستم که خودتان یک جمله جور کنین. به او خاطر من اینجا یک مثال ناوردم خواستم که خودتان کار کنین. vouloir دوستا خواستن میگه، فعل خواستن است. voulu j'ai voulu مثلا یا با j'ai میشه j'ai voulu من میخواستم. voir دیدن گذشتهش میشه vu j'ai vu. devoir باید dû مثلا میگی. دوستا ما قبل از ویدیوی قبلی یعنی در گذشته ما کار کرده بودیم که فعلا را چطور ما صرف میکنیم در جمله. البته دوستایی که با ما نو پیوستن من توصیه میکنم که اگر ویدیو قبلی را ندیدین ویدیو قبلی را ببینین
تا بفهمید که چطور ما اول یک فعل به جمله صرف میکنیم، بعد از او به گذشته چطور تبدیل میکنیم، بعد از او باز فعلای irregular یا فعلای بی قاعده را چطور در جمله چطور به گذشته تبدیل کنیم. devoir باید، مثلا je dois travailler، ما باید کار کنم، اینجا گذشتهش یا پارتیسیپاسیش میشه دو، مثلا j'ai dû travailler، ما باید کار میکردم. savoir فهمیدن، اسمی که ما کار کرده بودیم je sais، tu sais، il یا elle sait. je sais مثلا ما میفهمم. j'ai su میشه گذشتهش j'ai su، ما فهمیده بودم یا ما میفهمیدم. recevoir دریافت کردن میگه دوستان، گذشتهش میشه reçu، j'ai reçu گذشتهش میشه. tenir گرفتن tenu میشه. prendre هم گرفتن نمیشه tenir هم، ولی prendre گرفتن با این فرق میکنه. مثلا tenir شما مثلا یک دسته، مثلا یک دوستتون میگن tiens یعنی بگی tiens mon téléphone، بگی تلفن مرا، یا یک قسم ما ایره فکر میکنم کار کرده بودیم. tenir شکل گذشته tenir میشه tenu. croire باور کردن، شکل گذشتهش میشه cru. perdre گم کردن، شکل گذشتهش میشه perdu. و lire خواندن، مطالعه کردن، شکل گذشتهش میشه lu. j'ai lu un bouquin یا un livre. boire نوشیدن هم میگه، شکل گذشتهش میشه bu. یا البته به ادامه فعلایی که آخرش او میگیره. venir آمدن از دوستا، شما میفهمین حالا که فعل آمدن با کدام فعل به گذشته تبدیل میشه که با فعل être هست، با avoir نیست، با être. یعنی نمیتونیم بگیم j'ai venu، باید je suis venu یا il est venu. descendre پایین شدن یا پیاده شدن، گذشتهش میشه descendu و یا با فعل être به گذشته تبدیل میشه. connaître شناختن هم میگه دوستان. connaître شناختن، شکل گذشتهش میشه connu. vivre زندگی کردن، شکل گذشتهش میشه vécu. اینجا ببینید در اگزامپل یا در مثال ببینید j'ai vécu en France، من در فرانسه زندگی کردم. j'ai vécu en France، من در فرانسه زندگی کردم. و بعد descendre هم اینجا اگزامپل داریم je suis descendu، من پیاده شدم یا من پایین شدم. je suis descendu. و زمانی که شما بگین j'ai descendu بازو فرق میکنه. زمانی که شما یک چیز از بالا پایین میکنین، مثلا یک چیز از شما پایین میکنین از منزل 5 به منزل پایین، در اون وقت باز j'ai descendu میگن. ولی اینجا باید خود جمله را که او با دوستا پیچیده است که را با هم کار میکنیم، ولی فعلا چون به ربط میشه از درس دور نریم، از گذشته descendre میشه descendu و اگزامپل هم میشه je suis descendu، من پیاده شدم یا پایین شدم. les participes passés irréguliers en es و فعلایی که با آخرش es میگیره دوستا ببینین mettre گذاشتن میگه. مثلا اینجا ببینین که آخرش participe passé شده می، اسش تلفظ نمیشه j'ai mis، که ببینین گذشته شده j'ai mis. مثلا j'ai mis mon téléphone portable sur la table، من تلفن موبایل خود سر میز گذاشتم. prendre گرفتن است، گذشتهش میشه pris. مثلا چه قسم براتون بگویم j'ai pris une douche، من یک شاور گرفتم. comprendre فهمیدن میگه، شکل گذشتهش میشه compris. مثلا j'ai compris من فهمیدم. apprendre آموختن میگه دوستا، شکل گذشتهش میشه appris. مثلا یک مثال براتون بگویم چه قسم
j'ai appris le français très vite. ما فرانسوی را بسیار زود یاد گرفتم. مثلا j'ai appris le français très vite. یا فعلای بود که با es آخرش es میگرفت. Les participes passés irréguliers en ERT. فعلایی که ERT میگیرن با شکل participes passés. ببینین ouvrir باز کردن میگه دوستا. گذشتهش میشه ouvert. مثلا مثال آوردیم il a ouvert son restaurant. او رستوران خود را باز کرد. il a ouvert son restaurant. او مرد یا او آقا رستوران خود را باز کرد. مثلا ouvrir مثلا یا توفه چه قسم براتون بگویم تهیه کردن هم میگه. شما با یک کس توفه میتین. مثلا گذشته اوفخیر میشه. مثلا مثال چه قسم براتون بگویم که il m'a offert un cadeau. او به ما یک توفه داد. مثلا یا j'ai offert un cadeau ou je lui ai offert un cadeau. souffrir دوستا زیاد درد و رنج کشیدن یا عذاب کشیدن است. شکل گذشتهش میشه souffrir. خود فعل است که شکل گذشتهش میشه souffrir درد و عذاب کشیدن یا زیاد رنج کشیدن. مثلا اینجا مثال آوردیم elle a souffert de cette maladie. Elle a souffert de cette maladie. او از این مریض یا از این مرض زیاد درد و عذاب کشید یا رنج کشید. یعنی دوستا souffrir یعنی زیاد عذاب کشیدن یا درد کشیدن از یک چیز میشه souffrir که گذشتهش میشه یعنی زیادتر رنج بردن هم میشه. ولی زیادتر آدم souffrir یعنی به ما حد آخرش است که زیاد آدم درد میکشه. Elle a souffert de cette maladie. او از این مرض زیاد درد یا عذاب کشید. découvrir یعنی کشف کردن. découvrir کشف کردن شکل گذشتهش میشه découvert مثلا کشف کردن زمانی که شما یک چیز کشف میکنین و او میشه گفت découvert. و offrir هم که گفتیم پیشنهاد کردن. مثلا شکل گذشته offrir میشه offert. یعنی یا il m'a offert un cadeau. او به ما یک توفه پیشنهاد کرد. les participes passés irréguliers en i. فعلایی که شکل participe passés به ای ختم میشه یا ای میگیرن. ببینین rire خندیدن هم میگه دوستا و participe passés میشه ri. و مطمئن هستم که شما میفهمین که فعل شما چطور در گذشته تبدیل کنین با être یا avoir. شما لیست فعلایی که با être به گذشته تبدیل میشه شما او را دارین که فعل rire در او بین است. بنابراین ما با فعل avoir به گذشته تبدیل میکنیم. مثلا j'ai ri من خندیدم یا il a ri او خندید. suivre دوستا تعقیب کردن هم میگه. تعقیب کردن که گذشتهش میشه suivi. exemple j'ai bien suivi ce cours. j'ai bien suivi ce cours. من یک کورس خوب تعقیب کردم. مثلا میشه که il m'a suivi او مرا تعقیب کرد. اینطور میتونین استفاده کنین. و همونطور دوستا تمام فعلایی که با er ختم میشه finir یا choisir یا grandir یا grossir. بازم یادآور میشیم که تمامی فعل‌ها را ما در ویدیوهای قبلی کار کرده بودیم. معنایش شما میفهمید. finir تمام کردن، choisir انتخاب کردن، grandir بزرگ یا کلان شدن، grossir چاق شدن و غیره. les participes passés irréguliers en t. تمام فعلایی که آخرش t میگیره با گذشته. conduire
رانندگی کردن یا درایو کردن که شکل گذشتهش میشه conduit. مثلا j'ai conduit ma voiture. j'ai conduit ma voiture. ما موتر خدا یعنی من رانندگی کردم موتر خدا. ما مثلا نمیگیم به زبان خود من موتر خود رانندگی کردم، به فرانسوی میشه که j'ai conduit ma voiture. construire. construire دوستا بازسازی یا ساختن. construire مثلا زمانی که شما میگین j'ai construit یعنی من ساختم. construire گذشتهش میشه construit یعنی ساختم. من ساختم. مثلا میشه گفت که من خانه ساختم. j'ai construit une maison. produire دوستا produire یعنی تولید کردن. شکل گذشتهش میشه produit. و traduire یعنی ترجمه کردن که شکل گذشتهش میشه traduit. و dire گفتن میگه که شکل گذشتهش میشه dit تلفظ نمیشه j'ai dit یا il a dit. écrire نوشتن از دوستا شکل گذشتهش میشه écrit تلفظ نمیشه. اگزامپل داریم il a écrit 7 lettres. il a écrit 7 lettres. او این نامه رو نوشته و واقعا نوشته. همونطور داریم verbe و participe. verbe être گذشتهش یا participe میشه été. مثلا j'ai été یا با فعل avoir با گذشته تبدیل میشه. j'ai été à l'université. ما در دانشگاه یا در پوانتون بودم. avoir داشتن شکل گذشتهش میشه مثلا j'ai eu. اینجا ببینید اگزامپل داریم j'ai eu beaucoup de problèmes. من بسیار مشکل داشتم. faire انجام دادن شکل گذشتهش میشه fait. j'ai fait یا j'ai fait. زیادتر میگن j'ai fait یا j'ai fait. هر قسم که شما دوست دارین. faire گذشتهش میشه j'ai fait یا j'ai fait. naître تولد شدن به دنیا آمدن شکل گذشتهش نه مذکر و نه با دو او مؤنث. مثلا elle est née en Italie. او خانم در ایتالیا تولد شدن. mourir فوت کردن یا مردن. mort و morte. مثلا mort مذکر است morte مؤنث. اگزامپل داریم il est mort dans un hôpital. il est mort dans un hôpital. او در یک بیمارستان یا در یک شفاخانه فوت کرد. دوستای عزیز ایام بود فعلای irregular یا فعلای بی قاعده که ما چطور میتونیم به گذشته تبدیل کنیم و امیدوار هستم که ویدیو زیاد پیچیده نبوده باشه، زیاد واضح باشه. فقط شما این فعلا را امی فعلایی که کار کردیم اینا را از حافظه‌تون مثلا اینا را حفظ کنین که زمانی که شما میخواین یک جمله را به گذشته تبدیل کنین باید بفهمین که این از جمله فعلای رگولر است یا ایرگولر است. به این خاطر با خوشبختانه که تعدادشان زیاد نیست، یک تعداد کم است، به این خاطر زیاد سخت نیست که آدم اینا را حفظ کنه. و تشکر از همراهیتون دوستای عزیز. منتظر انتقادات پیشنهادات شما در صفحه کامنت می باشم و فراموش نکنین به خاطر چینلتان حمایت کنین، سابسکرایب کنین، با دوستای خود شریک کنین، البته کسایی که میخواین فرانسوی یاد بگیرن. و تا ویدیوهای بعدی شما را به خداوند میسپارم. شب و روزتان خوش.